هی سلام علیکم بچه ها، حالتون چطوره؟ امروز اومدیم با یه ویدیو ناب هیجان انگیز. مثلا اومدیم 50 تا آلفا پک رمبو باز کنیم، ببینیم چی گیرمون میاد. از تو این 50 تا پک رمبو چند تا بلک آیس گیرمون میاد، چند تا اسکین آشغالی، الله اعلم. بریم ببینیم چی میشه. بزن بریم. خب بچه ها، بدون معطلی بریم بزنیم ببینیم این 50 تا پک چیا داخلشن. یه متدی هست میگه اینجوری سویچش کن، بعد یه دفعه غافلگیر کن زیگزاگی. اولی که آشغال، بله، نکست. آبی خوشمان نیامد. آشغال چند تا این همینا نداد. بجم سسمی اپیک بده. اپیک ولج بابا بی خیال. کلاش چه آشغالی آخر. خب بلک هایس باشه. فشار چیه؟ بله لژندلیه، لژندری. خب اینی که دارم اینه. بله مرسی، متشکر. آشغال، بله. فکر کنم اشتباه کردیم، امشب داریم باز میکنیم. امشب شب پک باز کردن نبود. خب این چیه؟ بله بله، بلک هایس باشه، بلک هایس باشه، تو رو خدا بلک هایس باشه. با من لجه یا اینکه بابا خب آی کیو رو باشه. خب بله بله اصلا بلک هایست، تو رو جون هر کی دوست داری 50 تا پک دارم با میکنم. یه بلک هایست. بچه این 20می که داریم با میکنیم موابیه. یه لجند داده، 2 تا کلن اپیک که همش هم آشغال. بریم 21می لجند. پشما به تب تمیز و قشنگ خوش اومد. قشنگ رود مثل چرم کار شده. خیلی شیک و مجلسی. به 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 به، 21می خوب در اومد. بلک هایس بده جون هر کی دوست داری.
جون هر کی دوست. بد نی بلک هایست نیست ولی بد نی بد نبود. خب چه میوت خدایا تو رو خدا تو رو به خودت. من چشامو میبندم. بله تا الان 26 تا نصف تقریبا باز کردیم و بلک هایس هیچی گیرمون نیومده چی میده یعنی بلک هایس ماما میا ماما سیتا. دوام چند تا باز کردیم؟ 27 تا باز کردیم. بله 27 میه بلک هایس جذاب داد. رده پیستول حساب میشه ولی خب اشکال نداره. پرایمری بده. اینی که دارم ندارم؟ نه اون یک مدل دیگه شه دارم. ایوانا جان باری کلا اسکین آشغالی گیرت اومد. خب یه چی خوب بده روم بشه حداقل تو مچا بذارم استفاده کنم بگم به به. ماشاءالله یه میوت لژندری هم دارم. یه هده میوت لژندری اونم قشنگه. ویجی که باید آل بلک باشه زرد پوشیده. بله پونزده تا پک دیگه مونده. 15 تا پک و کلا یه بلک های سر آوردیم از 50 تا پک. بیاین یکم تحمل کنیم نسبت به اینکه بلک هایسه بعد بلک هایس نبود. باری کلا انشالله ایسوف نه رد نمیخورم. چه نه 15
بابا 4-5 تا بلک هایس میخواستیم گیرمون بیاد الان نه خدایی زشت نیست با این حجم از ریش و سیبیل پاش بیاد یه همچین چیزی بپوشه این ماسترو خدا شاهد اصلا بلک آیز تو رو خدا آروم آروم اینوری هم بپیچی یه اینوری بابا این چک پشمام تا کی دفیل اینو تا حالا ندیده بودم بار اول دارم یه همچی چیزی ببینم کلا سبزاش کلا آنکاموناش در همین حد آشغالن یعنی انتظار دیگه ای نباید داشت خب ببینیم این ریرش هم همون حد آشغاله چرا ریر و آنکامون رو یکی نمی کنن چند تا 8 تا پک دیگه داریم 8 تا و اگه لجند و بلک آیس نده واقعا ناراحت میشم دیگه الان وقتشه یه بلک آیس گیرم بیاد نظر شما چیه؟ به نظر حق من نیست به نظرتون حق من نیست واقعا بعد از این همه بلک آیس پشمام دیدین حق به حقدار رسید ولی چرا داره همش تو رده پیستول میده بابا ول کن یه پرایمری بده چه قشنگه این پشمام بلک آیس قشنگی من پرایمری میخوام 7 تا دیگه مونده معلومه تو این هفته دیگه در نمیاد بلک آیس من خودمو نباختم بچه‌ها خودمو نباختم 6 تا دیگه 6 تا فاک 6 تا کله کچل بندی تو ببین به عنوان یه اسکینر ری به نظرم جالب و قشنگه این میتونم با اختلاف بگم یکی از تاپ ترین چیزایی بوده که تو این 50 تا در آوردیم شاید هم بهتر در بیاد تو این 5 تا دیگه که من مطمئنم حق منه در بیاد ولی خب این تا اینجا بهترین این آیسه این طرح بلک آیسه پشمام این چیه دیگه همین آیس هم میخواد بده رو پیستول میده من نمیدونم چرا خب این چیه ریر بله والکری بله بارکالله 3 تا دیگه مونده 3 تا دیگه یا با زبون خوش بلک آیس میدی اونم پرایمری میدی بلک آیس از رو دستگانهای پرایمری رو میدی یا اینکه شاخامون میخوره تو هم یه شاتگان بده یه بلک آیس شاتگان بده اصلا شاتگان بیارزش یه چی خوب بده به خدا اگه بلک آیس بده بلک آیس نمیده اینو که دارم دامت گام داداش دامت گام بله من که گریه نمی کنم من که پچ آخرمه الان مونتج با این هیکل و قیافش زشت نیست بیاد یه همچین چیزی بپوشه بابا اینا
نیروهای ویژن اینا مثلا الان مانتج نیروی ضد شورشن. فکر کن رفتی شورش بکنی، ریختی تو خیابون دارین والله فرد میکنین سمت اینا، بعد یارو با سپر اینجوری بیاد جلوتون رو بگیره. دلغکه مگه؟ باریکلا باریکلا، اصلا پشمام ریخ. بک برو گم شو بابا، برو گم شو کثافت. یعنی بعضی اینا رو آدم نگاه میکنه مثلا مثل اینا، مثل این فلوریس آخه درون میفرسته زیر پا آدم میتره که یعنی چی آوتفیت صورتی داشته باشه. خیلی خوب، انگار همینا گیرمون اومد دیگه، چیز دیگه انگار گیرمون نیومد. 50 تا آخه نامد. پاشیم بریم یه گیم دیگه بزنیم. R6 دیگه فایده نداره. 50 تا با کردیم، 2 تا بلک آیس گیرمون اومد، 50 تا آلفا پک، 2 تا بلک آیس دیگه، 3 تا لژندری بهمون داد. یکی از لژندری رو عقب داشتم بهم برگردوند. 2 تا آیتم لژندری گیرمون اومد. همین ماشاءالله. یعنی درصد لژندری آیتم لژندری گیرد بیاد بیشتر از بلک آیسه. پشمام. عجب. خیلی ممنون، متشکرم تا اینجا ویدیو رو دیدید و به بس شما بیشتر از من بیشتر که این 50 تا پکو جمع کردم. R6 خسته نباشه که بله واقعا R6 جان خسته نباشی، از همینجا واسط دست میزنم واسط، باریکلا داری. اگه از این ویدیو خوشتون اومد لایک کنید، کامنت بذارید. اگه میخواین یه 50 تا دیگه هم باز کنیم، یه پارت دیگه بگیریم که یه 50 تا دیگه باز کنیم ببینیم شاید این 50 تا کج بوده، شاید یه شب دیگه یه 50 تای دیگه آیتما خوب گیرمون بیاد. لایک کنید، ساب یادتون نره. مرسی که اومد میکنین. فعلا